Hi everyone, how are you? سلام به همه دوستان، حالتون چطوره؟ Today we have idiom. امروز ما یه دونه idiom داریم، یعنی عیناً همون رو توی فارسی هم به کار میبریم. با هم همراه باشید. All that glitters is not gold. All that glitters is not gold. glitters. اگه بخوایم اینو کلمه به کلمه ترجمه بکنیم، glitters یعنی درخشنده، اون چیزی که خیلی درخشانه. glitters. All that glitters. هر اون چیزی که درخشان هستش is not gold. is که یعنی هست، not اومده منفیش کرده، is not یعنی نیست، gold یعنی طلا. میگه هر اون چیزی که درخشنده است، خیلی درخشانه، طلا نیست. All that glitters is not gold. ولی میخوایم معنی ضرب المثلیشو بدونیم، میگیم که all that glitters is not gold، یعنی هر گردی گردو نیست. all that glitters is not gold، هر گردی گردو نیست. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. Take care and bye.